سلام به همسفرهای عزیزمون. ما الان در جنوب کشور اسپانیا هستیم، کنار کشور دوست و همسایه جبل الطارق. کشور جبل الطارق یک کشور خیلی کوچولو نقلیه، دقیقاً کنار اسپانیا که از اونجا دید داره به قاره آفریقا و کشور مراکش. مطمئنم که اسم جبل الطارق یه جایی به گوشتون خورده، ولی شاید اصلا نمیدونستین که توی اروپا قرار داره و اصلا چرا این کشوری که مستعمره انگلیسه اسمش هست جبل الطارق. بریم راجع به این کشوری که فقط 30,000 نفر جمعیت داره یاد بگیریم و با هم دیگه ببینیمش. ضمناً توی این ولاگ دو تا از شهرهای جنوبی اسپانیا رو هم بهتون نشون میدیم. اولیش مالاگا و دومیش ماربیا و هر دو تاشون نزدیک جبل الطارق هستن که اگه خواستین به جبل الطارق سفر کنین اینا رو هم میتونین ببینین. واسه همین گذاشتیمشون توی همین ولاگ. بزن بریم. برای خودش وسط سوپرمارکت و وسط بقالی همینجوری پر علف ملف فروشیه. نیکا که دیگه زد زیر گریه انقدر خسته شد. دقیقاً بین اینجا و اون کوها میشه تنگه جبل الطارق. چیکار دارن میکنن اینا؟ ما رسیدیم الان به مالاگا. اصلا راجبش خیلی نمیدونیم که مثلا زندگی شبانه ای داره یا نه. یا اومدیم 4 صبح همینجوری تو خیابون پر آدم دارن برای خودشون قدم میزنن به جهت‌های مختلف، چرخ سواری میکنن، از پارتی اومدن. قضیه چیه؟ هر شب اینجوریه مالاگا؟ شاید باورتون نشه ولی ما داریم میریم هاستل بخوابیم. این یه شبی که مالاگا هستیم هاستل کپسولی گرفتیم، خیلی هم با کلاسه. اینجا قسمت دستشوی بانوانه. البته نمیدونم چرا این دستشوی دیواری رو داره. اینجا حمومشه، خیلی ترتمیزه. و نگاه دستشوییش از دستشویی بیرون خیلی شیک‌تره، قشنگ تا واردش میشه درش برات باز میشه. اینجا قسمت کپسولاست. ما هم یکی از این کپسولا رو گرفتیم که امتحانشون کنیم. کارتتون میزنی اینجا باز میشه. اینجا لاکر کارت میزنی، کریانتون رو میزنی. الان چراغ داخلش هم روشن کردیم که توش رو بتونیم بهتون نشون بدیم. ببینین چقدر لاکچریه. اینجا هم برای ما آب گذاشتن، هم حوله، هم تلویزیون داره و آینش خیلی گوگوله. اصلا انگار اومدید فضا، خیلی فضایی ساختنش و یه تخت 2 نفره است. خیلی خوبه ها، اصلا فوق‌العاده است. حالا داخل کپسول اومدیم. اینجا یه دونه سیفتی باکس کوچولو داره برای نگه داشتن پولاتون و پاسپورتا. این قسمت ریدینگ لایته، میتونین نور چراغ داخل کپسول رو هی کم و زیاد کنید. نگاه همینجوری داره کم میشه، الان دوباره زیادش میکنم. بعد اینجا نور این آینه است که دارین میبینین. الان مثلا نورش رو دوباره برمیگردونم به آبی. بعد این قسمت شارژره، اینجا برای زدن اکسلری، سیم اکسلری برای دیدن تلویزیون و دیگه اینجا برای ایرفن پنکشه که اگه هوا خیلی هوای داخل گرم بود اینو میتونین روشن کنید یا خوب زیادش بکنید که الان چون هوا گرمه من درجهشو بالا گذاشتیم. اینم نور سقف رو داره نشون میده. الان نور سقفمون اینجا نارنجیه، میزنم آبی، کلش آبی شد. خیلی تجربه جالبیه، یعنی من واقعا خوشحالم که اینجا رو دارم تجربه میکنم. اینجا هم برامون کیسه آشغال گذاشتن، این برام که گذاشتن اگه چیز دیگه بخوایم بتونیم آویزون کنیم. و امشب رو اینجا قراره سپری کنیم. تیوی اندروید اسمارت تیوی هم هست، ببینیم چیا داره. ایول یوتیوب داره. میریم یوتیوب رو باز میکنیم و میزنیم چنل پرشین اکسپلوررز.
صبح شد و زدیم بیرون که بریم سمت جبل الطارق. اینجا دور و بر فضای بیرونی هاستل. دیشب اومدیم از این مسیر پارک کردیم. هاستلش پارکینگ نداره، باید تو همین خیابونا پارک کنی، تمامش هم پره. آره به این موضوع دقت کنین. ما مجبور شدیم یه ذره دورتر پارک کنیم، یه 5 دقیقه پیاده بیایم هاستل. این هم ماشین بنز ما که تنها ماشینی بود که دیشب گیرمون اومد و قراره امروز باش بریم جبل الطارق. حالا اومدیم یه چرخی بزنیم توی مرکز شهر اصلی شهر مالاگای اسپانیا قبل از اینکه بریم سمت کشور بعدی جبل الطارق. این یکی از شهرهای خیلی باحال و باصفای اسپانیاست. خیلی دوست داشتیم حداقل 2-3 روز اینجا میموندیم، ولی بیشتر به قصد جبل الطارق اومدیم اینجا. یه روز براش وقت گذاشته بودیم که دیگه اگه تو ولاگ قبلی دیده باشین پرواز از دست دادیم و مجبور شدیم کوتاهش کنیم. هم پرواز از دست دادیم، هم پرواز دوممون 3 ساعت تاخیر خورد و دیگه نصف شب رسیدیم اینجا. این هم شیرینی‌های خیلی معروف پرتغالیه که با تخم مرغ درست میشه و خیلی خوشمزه است. اومدیم یه سوپرمارکت که آب بگیریم بخوریم، بعد نگاه توی یخچالاش چی داره. به خاطر اینکه توی شهر مثل که زیاد پارتی میکنن، برای همین کلی محصولات علف داره. آره نگاه همینجوری برای خودش وسط سوپرمارکت و وسط بقالی همینجوری پر علف ملف فروشیه. کلیسای شهر مالاگا رو ببین چه عظمتی داره. خب الکاسابا تئاتر رومانیا. این الکاسابا یعنی قصر تئاتر رومانیایی. آره رومانیایی. ببین اینجا خب کل اسپانیا دست مسلمونا بوده 700 سال و یکی از قدیمی ترین آثاری که از اون دوره مونده مال همین شهر مالاگاست و این ساختاریه که اینجا میبینیم یه قصر دوران مسلمونا بوده. قیمتاش برای یه بار دیدن 3.5 یورو، برای 2 بار دیدن 5.5 یوروه. برای گروه ها هم قیمتش خیلی ارزون تره، 2.5 یوروه. این قسمتش هم که یه تئاتر رومی میبینیم مال دوران امپراتوری رومه.
یعنی اون قصر مسلمونا دقیقاً روی همون بغل آمفی‌تئاتر رومی ساخته شده. حالا برسیم به کشور جبل الطارق، بیشتر راجع به اسلام در اسپانیا صحبت می‌کنیم. خیلی باحال تضاد این دوتا با هم. ما یکیش مال دوران امپراتوری رومی، پشتش یه قصر مال دوران مسلمانا. دو تا دوره مختلف تاریخ رو تو یه دونه کادر داریم اینجا میبینیم. البته که رومی‌ها هم قبلش حتما اینجا یه قصری چیزی ساخته بودن که دیگه وقتی مسلمانا اومدن به سبک خودشون بازسازیش کردن. اینجا میدون مرسده که همچنین به میدون پیکاسو معروفه به خاطر اون مجسمه پیکاسو که اونجاست و حالا میریم بیشتر توضیح میدیم. اینم پیکاسوی عزیز با دفتر نقاشیش و مداد شمعیش. این آقای پیکاسو یکی از معروفترین و تاثیرگذارترین هنرمندای اسپانیا بوده، هم تو نقاشی، هم تو مجسمه سازی، هم تو طراحی سینما افتخار آفریده و حتی فعال سیاسی هم بوده. میگن که یکی از تاثیرگذارترین هنرمندان تاریخ اسپانیا بوده و توی قرن 20 زندگی میکرده و میگن توی یکی از همین ساختمان‌های دور و بر همین میدون به دنیا اومده. حالا تو عمر این کانال این همه بوست دریافت کرده بودید عزیزان دل؟ بفرما.
Hola. Wrong way. فکرم برای بچلر پارتی اومده دارم به پسر بوده. آره ممکنه اینجا هم که شهر پارتیه. ما اصلا نمیدونیم چجوری باید خارج بشیم، انقدر که هر خیابونی پر آدمه و هیچ علامتی هم وجود نداره. اینجا زده نمیتونیم وارد شیم، بس این بر باید خارج شیم. اوه چه دیری کردیم ولی گوگل مپ کلا میگفت برو از اون ور از این ور که اصلا بسته بود نمیشد رفت، ما باید خودمون راه خودمون رو پیدا کنیم. ساختمون تنها ساختمون سبک گاودیه توی مالاگا و همون سبک معماری رو داره. من که خیلی توی این ماشین کیف کردم، هم شیشه های خیلی بزرگی داره، هم خیلی بی نهایت راحته. به نظرم واسه بعد نیست که بریم تو کار لاکچری بازی و از این بعد بنز رنت کنیم. آره دیگه 2 برابر پور ماشین رنتال بدیم که راحت باشیم. 2 برابره یا 3 برابر؟ 3 برابر حتی. آره مالاگا آره دیگه میتونستیم با روزی $40 حتی ماشین بگیره اینجا. 120 نه به جای 40 خورده یورو شد 125 یورو. توی هاستل همون کسی که تو هاستل بود که ما رو چکین کرد گفتش که اینجا کلن شهر پارتیه، یعنی یکی از شهرهای پارتی اسپانیا اینجاست. یعنی ایبیزا رو اگه در نظر نگیریم که یه جزیره است، اینجا شاید حتی پارتی ترین شهر چیز باشه، اسپانیای به هم پیوسته باشه. به خاطر همین اینجوری میگفته یک شنبه ها از صبح تا شب دیسکوها بازن و شب تا صبح هم بازن، یعنی 24 ساعت پشت سر همین دیسکوها بازن. تو اکثر شهرهایی که ما رفتیم دیسکوها دیگه مثلا 10-11 شب تازه شروع میشن، اینجا صبح تا شب هم بازه. یعنی خیلی شهر پارتی. اگه پارتی دوست دارین و خواستین به اسپانیا سفر کنین، این مالاگا رو حتما براش وقت بذارین. الان هم دیگه داریم میریم سمت جبل الطارق. این جاده مالاگا به جبل الطارقه. در ضمن بهترین راه برای دیدن کشور جبل الطارق همین راهیه که ما اومدیم، که در واقع از مالاگا میاین ماشین کرایه میکنین و میرین سمت جبل الطارق، به خاطر اینکه پروازش خیلی به کشورهای محدودی هستش و فوق العاده گرونه. برای همین منطقی ترین راه رفتن از طریق مالاگاه. آره اصلا پرواز فقط از انگلیس داره، تازه اونم فکر کنم من که فقط از لندن پرواز دیدم. حالا شاید یه کشور دیگه هم پرواز باشه، ولی مثلا من شهرهای فرانسه رو دونه دونه چک کردم، شهرهای اسپانیا رو دونه دونه چک کردم، به هیچ کدوم پرواز نداشت، فقط از لندن پرواز داشت. اونم انقدر گرون بود که ما ترجیح دادیم مسیر رو یعنی از طریق اسپانیا بریم و کلا هم بهترین راه اینه، چون شما شاید بعدش بخوایم به این کشور دیگه و باز بخوایم برگردین مالاگا. از مالاگا به خیلی جای بیشتری پرواز هست. 1.5 ساعت با شهر مالاگا فاصله داره. الان هم میریم اونجا دم مرز پارک میکنیم، پیاده وارد میشیم به خاطر اینکه اینجوری راحت تره. هم از صف ماشینی مرز نمیخواد بگذریم که یهو ممکنه 2-3 ساعت از روزمون رو بگیره. همین که اونجا کلا جا پارک و اینا نیست، خیلی وحشتناکه. بهترین راه اینه که پیاده بری، بعد با شاتل و اتوبوس و تلکابین و اینا
بری این کشور نقلی کوچولو رو ببینی. حالا این کشور هم وابسته به انگلیس هم هست که باز دوباره بیشتر راجع بهش توضیح میدیم اونجا که رسیدیم. این اولین تولیه که بهش رسیدیم. 8 یورو و 60 سنت. یه چیز جالب اینه که چون جبل الطارق مستعمره انگلیسه و انگلیسی هم عاشق هری پاترن، ببینید تو راه چی پیدا کردم، کیندر هری پاتر. حالا میخوام باز کنم ببینم توش دقیقا چی میتونه باشه. میدونم خود هری پاتر باشه. باز شود، دیده شود، بلکه هری پاتر باشد. نه یه دختر است. خب این بودش کرکتر هری پاتر ما. اگه میشناسینش توی کامنت ها برامون بذارید، اگه نه دیگه منم نمیشناسمش. اینجا میتونیم باهاش بازی بکنیم، اپلیکیشن داره، اینجا دانلودش میکنیم و توی اپلیکیشنش بازی میکنیم. اون جبل الطارقه؟ جبلش هم خوب؟ آره. اینجا پارکینگ مرز جبل الطارق تو شهر لینئا د لا کنسپسیون اسپانیا که شهر مرزیه و دیگه اینجا پارک میکنیم و پیاده میریم جبل الطارق. الان پیاده اومدیم به سمت مرز و ببینین اینجا پرچم اسپانیا رو گذاشتن، اونور پرچم انگلیس رو اول گذاشتن بعد جبل الطارق. اینم صف کنترل پاسپورت دیگه، داریم میریم که پاسپورتمون رو چک کنن و وارد شیم. از مرز رد شدیم و ببینید چی دیدیم. اول از همه یه دونه باجه انگلیسی دیدیم، باجه تلفنی قرمز که بله دیگه کشور مستعمره انگلیس باشه همین میشه. دقیقاً گذاشتنش دم مرز که نشون بدن دیگه وارد منطقه انگلیسی ها شدیم. اینم جبل الطارق، وینستون چرچیل هم اسم این بولوارشه. حالا اومدیم توی این شاتل‌های مجانی نشستیم که وقتی بلیط تلکابین رو بخری، اگه آنلاین بخری از قبل، میتونی با این سرویس‌های خود تلکابین ببرنت مستقیم دم ورودی. اینم قیمتاشه، میبینین که قیمتش نفری 38 یوروه. البته آنلاینش کم 2-3 یورو ارزون تر بود. میره تا بالای بالا. تو زمستونا آپشن وسطش هم وجود داره، یه ایستگاه وسطش داره که الان بساس و فقط اون بالای بالا میشه رفت که البته جاذبه اصلیش هم همون بالای بالا هست. بچه صف تلکابینش خیلی بد بود، خیلی اصلا باورم نمیشه. ما فکر کنیم میایم فرتی میپریم تو 6 دقیقه‌ای میره بالا، ولی همینجوری الان نیم ساعت تو صفیم و هنوزم خیلی مونده. پایین صف بستیم، بالا صف بستیم. آخره وارد این تلکابینه شدیم. Our friends from Madrid, we were chatting with on the line, and now we're going up together. Estábamos hablando español y practicando. Nosotros practicando nuestro inglés y ellos practicando su español. Mucho gusto. ¿Cómo se llama? Yo, David. Y Lidia. Ah, mucho gusto. Vale, vamos que nos vamos. Let's go. Let's go. از همینجا میتونیم کشور مراکش رو هم ببینیم اونجا.
که میمونا رو توی اروپا میتونید توی حیات وحششون ببینیم. چه همدیگه رو بغل کردن. این نوع نژاد میمون خیلی متفاوت از میمونای دیگه‌ای که شما دیدید. میگن ماکاکای جبل الطارقی. چیکار دارن میکنن اینا؟ این داره انگلاشو بکنم میگیره. اوه چه پرنده ها باحال رد شدن. اون میمونه رو جاری داره میکنه. آره. بعد نگذره همون. ها؟ بعد نگذره. یه عکس ازش بگیر. بعد نگذره. یه عکس ازش بگیر با این منظره. حالا یکم راجع به این صحبت کنیم که اصلا چرا این کشور مستعمره انگلیس اسم عربی داره و اسم عربی روش مونده. جبل الطارق که البته الان دیگه در طول قرن‌ها توی انگلیسی تبدیل شده به جیبرالتار، از اونجایی اومده که اسم این کوهی که اینجا میبینین همین کوه بهش میگن جبل الطارق. طارق کیه؟ طارق ابن زاید کسی بوده که توی سال 711 فرمانده لشکر شمال آفریقا بوده که حمله میکنن از اونجا. دقیقاً اونجا میبینین اونجا مراکشه. از اونجا میان از نقاط مختلفی که نقاط مختلف اسپانیا که نزدیک به شمال آفریقا وارد میشن به اروپا و کل این شبه جزیره ایبریا که اسپانیا و پرتغال کنونی توش هست رو میگیرن. حالا چجوری این اتفاق میفته؟ اون موقع این شبه جزیره یه دونه شاه داشته به اسم رودریک که یه سری از تاریخ نویسا نوشتن که خیلی شاه چیزی بوده، خبیثی بوده، خیلی جانی بوده. یکی از رؤسای مثلا گروه‌های رقیبش میره توی شمال آفریقا و فرمانده مسلمونا توی شمال آفریقا رو دعوت میکنه که بیاد از این رودریک، از شاه رودریک نجاتشون بده و این میشه که حمله میکنن میان. حالا یه سری از تاریخ‌خونا میگن که نه، این شاه واقعا هم اونقدر جانی نبوده، فقط به خاطر اینکه بعد از سرنگونیش تاریخ نویسا اینو نوشتن به این شکل توصیفش کردن. بعضی هم میگن نه، واقعا چون که شاه خیلی جانی بوده باعث شده که یه سریا برن از شمال آفریقا مسلمونا رو بیارن که نجاتشون بدن. این طارق ابن زاید که میاد اینجا رو فتح میکنه همین کوه رو به اسمش میذارن جبل الطارق و این اسم دیگه روش میمونه. 700 سال بخشای زیادی از اسپانیا دست مسلمونا بوده. در ابتدا تقریبا کل شبه جزیره بوده ولی بعدها هی آروم آروم قدرت رو پس میگیرن و دیگه در واقع مسیحی‌ها و اسپانیایی‌ها و حالا پرتغالیا قدرت رو از مسلمونا پس میگیرن و مسلمونا رو بیرون میکنن و دلیلش این بوده که حالا اوایلش میگن که مسلمونا وقتی میان اینجا خیلی حکومت‌های مسالمت آمیزی رو برام میکنن، یعنی همه یهودی‌ها، مسیحی‌ها، مسلمونا همه خوب و خوش در کنار هم زندگی میکردن. اما بعضی از شاه‌های دوران سلطه اسلام تبعیض‌های خیلی زیادی قائل میشدن و اون تبعیضا هی به مرور زمان باعث شد که مسیحی‌ها و حالا اروپایی‌های غیر مسلمون تصمیم بگیرن که بیان و قدرت رو از دست مسلمان‌ها در بیارن. ولی این جبل الطارق یکی از آخرین نقاطی بوده که از دست مسلمان‌ها در میاد و انقدر که ریشه اسم جبل الطارق روش عمیق جا گرفته بوده که دیگه اسم عوض نمی‌کنن به خاطر اینکه از لحاظ بین‌المللی به مشکل می‌خوره. این اسم دیگه جا گرفته بوده اینجا. اون کوه‌هایی که اون طرف گفتیم اونجا مراکشه دقیقاً بین اینجا و اون کوه‌ها میشه تنگه جبل الطارق و این تنگه نقطه استراتژیک خیلی مهمیه. دقیقاً نقطه‌ایه که دریای مدیترانه به اقیانوس اطلس وصل میشه و تمام کشتیایی که میخوان بین این دریای خیلی مهم و این اقیانوس خیلی مهم گذر کنن باید از این تنگه عبور کنن. به خاطر همین همیشه سرش جنگ بوده. حالا اسپانیا که میاد اینجا رو از مسلمان‌ها پس میگیره، تو سال 1700 و خورده‌ای انگلیس میاد اینجا رو میگیره. انگلیس به خاطر اینکه میخواسته بتونه خودش کنترل عبور و مرور و ترافیک کشتی‌ها از اقیانوس اطلس به مدیترانه و برعکس رو کنترل کنه،
و نفوذ خودش رو تو کل دنیا بیشتر کنه، میاد این یه تیکه رو از اسپانیا میگیره و تحت پوشش خودش قرار میده. قرنها دست انگلیس میمونه و هنوز هم یه جورایی هست، ولی الان دیگه یکم حالت یک کشور مستقل داره به خاطر اینکه پارلمان خودشو داره، رأیگیری خودشو داره، پرچم خودش، تیم فوتبال خودش و از همه لحاظ از انگلیس مستقله. فقط توی 2 مورد تحت پوشش انگلیسه. یکی توی مورد روابط خارجی، روابط بین المللی که این تنگه هم شاملش میشه. در واقع انگلیس با حفظ کردن این موقعیت خودش تونسته کنترل خودش رو روی تنگه جبل الطارق حفظ کنه و از طرف دیگه هم به جاش ازشون از لحاظ نظامی حفاظت میکنه. یعنی الان دیگه جبل الطارق ارتش خودش رو نداره و انگلیس ازشون حفاظت میکنه و هیچ وقت هم نخواستن کامل از انگلیس مستقل بشن به خاطر اینکه براشون مزیت داره، لازم نیست ارتش خودشون رو داشته باشن و از طرفی هم به خاطر موقعیت استراتژیک خیلی مهمی که داره، هر لحظه ممکنه کشورهای دیگه هوس کنن که بیان اینجا رو بگیرن و بتونن تنگه جبل الطارق خودشون کنترل کنن. به خاطر همین به نفعشون بوده که تحت پوشش انگلیس بمونن. 2 بارم رأیگیری شده، رفراندوم ایجاد شده که میخوان از انگلیس جدا بشن یا نه و هر 2 بار 99% رأی آورده که تحت پوشش انگلیس باقی بمونن، ولی از بقیه لحاظا یعنی بجز نظامی و روابط خارجی بتونن مستقل باشن. ضمناً این کشور فقط 30,000 نفر جمعیت داره و زبان اصلیشون انگلیسیه، اما اکثرا زبان اسپانیایی هم بلدن. یکم پاسپورتشون با انگلیس فرق میکنه. اینجا هم کافه و سوغاتی فروشیشه. اگه وقت داشتیم میشستیم اینجا یه غذایی هم میخوردیم، ولی دیگه به خاطر اون صف طولانی که بود دیگه وقتمون تنگه. با همین بلیط‌های ورودیمون اینجا رو اسکن میکنیم و وارد غارش میشیم که یکی از جاذبه‌های دیدنی اصلی این کوهه. خیلی غارش باحاله که توی افسانه‌های قدیم جبل الطارق کلی داستان و افسانه بافتن به این غار. مثلا میگفتن که اینجا هیدیز، اگه تو کارتون هرکولز دیده باشین، هیدیز که پادشاه جهنمه یا زیرزمینه، میگفتن درگاه ورود به اون دنیای دیگه از اینجاست و هرکول میومده اینجا که بره توی اون دنیا و با هیدیز بجنگه. خیلی هم شبیه همون جایی که هرکولز یا هرکول توی کارتون هرکول میره که برسه به اون دنیای زیرزمینی. اینجا هم قسمت رستورانشه، مردم همه اینجا غذا بخورن. متاسفانه ما وقت نداریم، وگرنه خیلی دوست داشتیم با همچین منظره بشیم غذا بخوریم. این قسمت هم قسمت سووینیر شاپشه، محل سوغاتی فروشیش.
قیمت این مگنتش 4 تا 5.5 یوروه. اکثرا هم تمام سوغاتیش با میمون همراهه. نگاه این یکی ها از 3 یورو تا 4 یورو. خودمون رسوندیم به جایی که کوین الیزابت 2 همراه با دوک خوششانسش اینجا وایسادن و این منظره رو از اینجا دید زده و به خودش بالیده. وایسادن اینجا برای خودشون افتخار کردن. نگاه کن چه کشور خوشگلی و همینجوری تحت استعمار خودمون قرار دادیم. به هم دیگه گفتن حالشو ببر. چقدر این میمونه جست گرفته که ماما عکس بگیره. خدا پاشو ببین چجوری گذاشته. خب اینجا هم یه دونه کافه است، کافه تاپ آف د راک. کسایی که حال ندارن اون هایکو برن قشنگ میتونن بیان از همینجا لذتشون رو ببرن و با تلکابین دوباره برگردن پایین. خداییش ویوش هم خوبه، یعنی آدم اینجا هم بیاد اونجا رو نره خیلی چیزی از دست نمیده. هم سری دویدم از پله اومدم بالا. حداقل منظره این بالا رو هم میتونیم نشون بدیم که چیه. ویوی 360 درجه داره چون قشنگ مراکش رو از اینجا میتونی ببینی. حتی از این تلسکوپ‌های باینوکولارهای پولی هم گذاشتن که بتونی داخل شهر مراکشی رو ببینی. و این هم دیگه منظره خود جبل الطارق. یه مجموعه کاملی رو میتونستیم هم اینجا داشته باشیم بدون اینکه بریم این همه هایک کنیم و عرق کنیم. مرکز شهره، بریم یه چرخی همونجا بزنیم.
یه قسمت دیگه جبل الطارق که ما تو این سفر وقت نکردیم بریم جنوبی ترین قسمت جزیره است به اسم نقطه اروپا که نماد معروفش این فانوس دریاییه. به اینجا میگن نقطه اروپا چون به عنوان درگاه ورود از آفریقا به اروپا شناخته میشده و یه مسجد هست اینجا به اسم مسجد فهدشاه سعودی که فهدشاه تو سال 1997 ساخته بوده و به عنوان هدیه و برای قدردانی از مسلمانان جبل الطارق به اینجا اهدا میکنه. نزدیکش یه کلیسا هست که مسیحی ها اون زمان که اینجا را از سلطه مسلمانان در آوردن ساختن و اسمشو گذاشتن کلیسای بانوی اروپای ما و منظور از بانوی اروپا همون مریم مقدسه. بغل این کلیسا دانشگاه جبل الطارق هم قرار داره که یه دانشگاه کوچولو و تر و تمیزه. الان که دیگه داریم برمیگردیم سمت مالاگا خواستم که یه اعترافی بکنم. من تا اینجای ویدیو همه چیزو به یورو گفتم، در حالی که تازه همین الان که داریم از کشور خارج میشیم فهمیدم واحد پولشون پونده. یعنی همه چی رو ضرب در 1.25 کنین، همه قیمت ها رو که یوروش، یا ضرب در 1.28 کنین که دلارش رو ببینین چقدره. چون خیلی دیرمون شده بود یه تاکسی گرفتیم که شدش 15 پوند، حدوداً 5 دقیقه هم نشد. آره دیگه 20 دلار واسه یه تاکسی 5 دقیقه‌ای که برگردیم لب مرز. مرز اینوریش چقدر راحت بود، نه صفی نه هیچی، همینجوری در عرض چند ثانیه پاسپورت رو زدن اومدیم. البته رفتنم خیلی طول نکشید ولی اینوری دیگه از جبل الطارق به اسپانیاش دیگه خیلی سریع شد. حالا بریم ماشین رو برداریم و بریم سمت فرودگاه. ماشین رو برداشتیم از تو پارکینگ واسه این 4 ساعتی که اینجا بودیم 9 یورو شارژمون کرد. بعد حالا در کل یه سری صحبت نهایی این که به نظر من شاید اگه میخواین مثلا اون نقاط مختلف اون بالای جبل الطارق بالای کوه بریم، اون پیاده روی شاید گزینه مناسبی نباشه، مخصوصا تو این فصل خیلی گرم بود، ما خیلی عرق کردیم، خیلی داغمون شد و نمیکشیدیم که کل اون هایکشو بریم. البته خب وقتمون هم محدود بود، اگه محدود نبود میشد یکم آسته رفت، ولی یه سری تورا بود که 50 یورو میدادی دیگه همه ایستگاه ها رو میبردت و مثلا ما که 38 یورو داده بودیم و باید این همه پیاده میرفتیم، خب شاید همون تورا رو از اول میگرفتیم بهتر از تلکابین بود. ولی تلکابینه برای اینکه فقط بری اون بالا از اون کافه لذت ببری یا مثلا اون اسکای واکشو که زمین شیشه بود و بخوای فقط همونا رو بری، واقعا ایدئال بود و بهترین مناظر رو هم داشت. و نکته دیگه هم این که با ماشین میشه وارد شد، یعنی ما که چیزی که دیدیم به اون اندازه که فکر میکردیم ترافیک نبود، شاید مثلا 25 دقیقه نیم ساعت طول میکشید تا وارد شیم. ما اگه این کارو میکردیم هنوز نمیدونیم که به نفع میشد یا نه، چون احتمالاً آخرش تلکابین رو باید سوار میشدیم یا تور هم باید میگرفتیم برای جایی که با ماشین نمیشه رفت. ولی اون قسمت جنوبی ترین قسمت جزیره رو میشد با ماشین خودش آدم بره ببینه که اگه بدون ماشین بری تو 35 پوند یعنی معادل 50 دلار شارژ میکنه، یا اینکه باید اون اتوبوس تورا رو بگیری که خیلی وقت تلف میکنه. اون اتوبوس هم بعدیش به اینه که میشه با نفری 6 یورو از اون اتوبوس‌های تمام شهری گرفت که اون خیلی باید وقت تلف کنی که هی سوارشی پیاده شی اتوبوس بیاد. در کل آره آدم ماشین خودشو ببره شاید خوب باشه، به شرط اینکه راجع به پارکینگ و اینا تحقیق بکنیم. عوارض جاده ما تا اینجا اومدیم سر جمع شد حدوداً 15-16 یورو که میشد از یه جاده دیگه رفت که مسیر رو حدوداً 25 دقیقه طولانی تر میکنه. اون 15-16 یورو رو نمیدی ولی یه 25 دقیقه وقت تلف میشه. حالا اگه آدم وقت داشته باشه و ترافیک هم نباشه، البته تو ترافیک ممکنه خیلی بیشتر از 25 دقیقه بشه اون تفاوتش، ولی آدم وقت داشته باشه ترافیک هم نباشه میتونه از اون یکی جاده بره و این تولا رو نده، این عوارض رو نده. حالا رسیدیم به شهر آخرمون در اسپانیا، شهر ماربیا به معنی لاکچری. شهر ماربیا جاییه که همه پولدارای اسپانیا میان سرمایه گذاری میکنن، برای خودشون خونه های آنچنانی میخرن. اینجا همچنین پر ریزورته، میبینین ریزورت ها همه طرحهای این مدلی دارن، سفید و خوشگل و لاکچری که آدما بیان توش بمونن.
نایت لایف خیلی خوبی داره، پارتی های جالبی داره، ولی کلا همه چیز سطح مثلا بالاست دیگه، یعنی آدم های پولدار تو شرکت میکنن بیشتر. و ساحل های خیلی قشنگی هم داره که الان میریم توی یکی از ساحلاش قدم میزنیم. در مورد این شهر ماربیا اینم بگم، اینم توی راه جبل الطارق به فرودگاه بود، در واقع نزدیک مالاگاه. اگه اومدین مالاگاه اینجا رو هم حتما میتونین بیاین سر بزنین. جبل الطارق هم خواستین برین، چه تو راه رفت چه تو راه برگشت میتونین از اینجا رد بشین و یه قدمی بزنین. خیلی جای باصفاییه دیگه و میتونین زندگی لاکچری اسپانیایی‌ها رو هم ببینین. البته که خب توریستای غیر لاکچری هم ممکنه ببینین، چون یه سریا میانین مثل ما میان اینجا یه قدمی بزنن و کلا جو ببینن دیگه. قیمتا رو ببینین چجوریه؟ چنده؟ نداره، یعنی مجانیه. اینها 50 یورو. 50 یورو برای این سبد. حالا بریم یه چرخی بزنیم تو مرکز شهر قدیم ماربیا، جایی که پر از درخت پرتقاله و عطر بهار نارنج هوش از سرت میبره و کوچه های تنگ و سفید با گل های رنگارنگ تو رو به یه دنیای دیگه میبرن. این بافت قدیمی پر از خونه های تاریخی، کلیساهای باستانی و میدان های کوچیک و دنجه که میتونی توشون بشینی و از فضای آرامش بخش لذت ببری. گم شدن تو این کوچه پس کوچه ها خودش یه عالمه هیجان داره و کلی جاهای دیدنی برات رو میکنه، از گالری های هنر گرفته تا مغازه های صنایع دستی و کافه های دنج. اینجا تاریخ و هنر و زندگی روزمره همه با هم ترکیب شدن و یه فضای خاص و دوست داشتنی ساختن که دلت نمیخواد ازش دل بکنی. ما اومدیم فرودگاه مالاگا که بریم سمت بروژ. یه بلایی سرمون اومد که خیلی الان داغون و خسته و ناراحتیم دیگه. نیکا که دیگه زد زیر گریه انقدر خسته شد ففلکی. از جبل الطارق که اومدیم بیرون راه افتادیم سمت فرودگاه، گفتیم این شهر ماربیا که دوست داشتیم اونو هم نشون بدیم که تو این ولاگ دیدیم اونو هم از دست ندیم، بریم تو این شهر بچرخیم و بذاریمش توی ولاگ. بعد که یهو دیدیم که ای وای داره دیر میشه،
اومدیم بدویم ماشین رو پیدا کنیم بیایم سمت فرودگاه، حالا گم کرده بودیم جا پارکش و حالا تو اون وضعیت پا شدیم اومدیم اینجا دویدیم. انقدر تو این فرودگاه ما دویدیم. 15 دقیقه قبل پرواز رسیدیم به گیت، دیدیم بستن رفتن. این 3 روزه دیگه واقعا به نظرم گندش رو در آوردیم و یه ذره باید آرومتر بگیریم این قضیه رو. در آخر این هتل بغل ساحل رو انتخاب کردیم، گرفتیم برای امشب که حدودا $90 شدش. اصلا حالا بماند که ویوش خیلی خوبه ولی ما که نمیتونیم استفاده بکنیم، بیشتر صرفا برای اینکه هم نزدیک بود به فرودگاه هم خیلی تمیز بود گفتیم بگیرش. اسم هتلش هم از ایبرسور. اینم از امشب ما. امیدوارم بتونیم راحت بخوابیم، پر انرژی بتونیم به ادامه سفر برسیم چون واقعا اذیت شده بودیم. خلاصه شاممون هم توی همون فرودگاه خوردیم یه جا، سر اونم حتی شانس نیاوردیم، چیزایی که می‌خواستیم رو نداشت. امیدوارم که حالا ادامه مسیر خوب پیش بره. اینم تور این یکی هتل با تم سفید و آبی، خیلی شبیه سنتورینی کردنش. و منظره ساحل داریم. نگاه اینجا ساحله. حالا بعد صبح بیام نشونتون بدم. نگاه چقدر هنوز وایب زندگی داره. آره حیف که خیلی خسته ایم. آره تازه یکم چشمون باز شد غذا خوردیم اگه نه هنوز داغون و خسته. اینم همون از شویش. خب بریم ببینیم فردا بالاخره به پروازمون میرسیم یا نه. بالاخره ما امروز کله سحر ساعت 6 صبح تونستیم پرواز کنیم و دیگه از اسپانیا خارج شیم بیایم برسیم به بلژیک. دیگه این دفعه پرواز رو از دست ندادیم. آره دیگه الان تو بروکسل بلژیکیم، میریم که بریم سمت بروژ و اونجا قراره دوباره خانواده رو ببینیم. ماجراهای بروژ رو توی ولاگ بعدی بهتون نشون میدیم. اگه هنوز سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزن و اگه میخواید ماجراهامون رو به صورت زنده ببینید پیج اینستاگراممون رو که اینجا نشون داده میشه رو میتونید فالو کنید. تا ولاگ بعد بدرود.